امروز بهت یاد میدم چجوری توی خونه این ظرفای چند قسمتی رو بسازی. خیلی ساده است، نیازی هم به کوره نداره. سلام، من بهنازم. اینجا کانال بهوارته. خیلی خوش اومدیم به ویدیوی جدیدمون. ما قبلا توی یکی از جلسات یه ظرف چند ضلعی ساخته بودیم که این عکسشه. یه کار سختی بود و همتون فکر کنم نتونسته بودیم بسازینش. امروز تصمیم گرفتم یه کار ساده تر بهتون یاد بدم. این کار یه کار ساده است که با تکنیک اسلپ و کویل میتونین آموزشش رو یاد بگیرین. خیلی آسونه. بریم شروع کنیم. بریم برای همونطور که امروز به چه میبینین این متریالی نیاز داریم. کارهای ساده‌ای هستن. شما اول در واقع بستر اولیه کار رو با تکنیک اسلپ باید برش بدین. میتونین به صورت دفرمه کار کنین مثل من، یعنی فرم منظمی نداشته باشه و بعد با استفاده از کویل وسطش رو در واقع جدا میکنیم و این قسمت های مختلفش رو بهش متصل میکنیم. بنابراین هم از تکنیک اسلپ قرار استفاده کنیم، هم از تکنیک کویل قرار استفاده کنیم. تو مرحله اول باید گل سفال یا خمیر مجسمتون رو شما ورز بدین. نیازه که 10 دقیقه تا یه ربع گلتون رو کاملا ورز بدین. بعد از ورز دادن سعی میکنین از گلی که تو دستتون دارین به حالت توپ در بیارین و اون توپ رو بهش ضربه میزنین تا هوای اضافهش خارج بشه و بعد با یه وردنه سطح در واقع خمیرتون رو باید پهن کنین. قطر اون اسلپی که میسازین و پهن میکنین حداقل باید نیم سانت باشه، میتونه 1 سانت هم باشه، ولی اگر بخواین باریکتر باشه دیگه کمتر از نیم سانت نباید باشه چون خیلی کارتون ظریف میشه. بعد از اون کارتون رو با هر فرم دلخواهی که میخواین برش میدین و این برش در واقع زمینه و بستر اولیه کف کارتون رو تشکیل میده. اینجا شما باید با تکنیک کویل در واقع دیواره های قسمت های مختلف این ظرف رو بسازین که به وسیله کویل ما قسمت های مختلف رو از همدیگه جدا میکنیم و تقسیم بندیش میکنیم ظرفمون رو به اون قسمت هایی که میخوایم. بنابراین نیاز داریم به چند تا کویل که یکیش دور تا دور کار قرار میگیره، یکی هم وسط کار، و با تکنیک خراش یه مقدار آب بهش متصل میکنیم و بعد هم با تکنیک فید کردن یا محو کردن اون کویل رو توی کار محو میکنیم و کاملا بهش متصل میکنیم که همه مراحلش رو الان بهتون نشون میدم.
حالا باید با حوصله لبه پایینی هر کدوم از این کویل ها رو به سطح زیری کارمون وصل کنیم، فید کنیم و محوش کنیم. در واقع پخش میکنیم و وصل میشه به سطح زیریش. فقط حواستون باشه زیاد از حد باریکش نکنین، چون ما میخوایم یه دیواره در واقع مشخصی وسط ظرفمون تشکیل بدیم، برای زیاد از حد باریکش نکنیم. اینجا اگه دوست داشته باشین ظرفتون فرو رفتگی بیشتری داشته باشه و گودتر باشه، میتونین با ابزار کاهنده یه کوچولو سطحش رو خالی کنین، یا اینکه ارتفاع کویل ها رو در واقع بیشتر کنین و نیازه که یک بار دیگه یک کویل دیگه بسازین و یه بار دیگه یک کویل جدید روی کار بذارین. ولی خب با این روشی که من انجام میدم راحت تره. با همین ابزارتون الان میتونین سعی کنین کارتون رو تمیزکاری هم بکنین، یعنی تمیزکاری هاشو انجام بدین، دور تا دورش رو صافتر کنین و بعد تو مرحله آخر یه مرحله دیگه با ابر و اسفنجتون و همینطور با آب تمیزکاری های نهایی رو انجام میدین.
بدنه کار رو ساختیم. اگه دوست دارین یاد بگیرین چجوری میتونین نقاشیش کنین، توی جلسات قبلی نحوه نقاشی کردن و وارنیش زدن، در واقع ضد آب کردن کاراتون رو من بهتون هر جلسه نشون دادم. یه نمونه از ویدیوها رو براتون لینکش رو بالا میذارم، میتونین تو اون ویدیو نحوه نقاشی کردن رو ببینین. حتما باید با اکریلیک نقاشی کنین، نمیتونین از گواش استفاده کنین و حتما باید در مرحله آخر کارتون رو وارنیش بزنین. وارنیش باعث میشه کارتون براق بشه و علاوه بر براق شدن ضد آب میشه، یعنی میتونین بشورین ولی مصرفی نیست. یعنی داخل این بهتر مواد خوراکی مصرف نکنین، به خاطر اینکه وارنیشی که میزنین احتمال داره که مواد شیمیایی داشته باشه و مضر باشه. برای میتونین به عنوان جاجواهری استفاده کنین یا حالا هر استفاده دیگه‌ای که خودتون تو ذهنتون دارین. میتونین مدل‌های مختلفی نقاشیش کنین. من تصمیم گرفتم ساده تک رنگ داشته باشه. شما میتونین توی هر کدوم از اینها در واقع یه پترن کار کنین، مثلا یکیشو توت فرنگی کار کنین، یکیشو گیلاس کار کنین، یکیشو پرتقال کار کنین. دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره که چه نقاشی براش پیاده بکنین. اما الان بیس اصلی و بدنه اصلیشو یاد گرفتین. میتونین هم با خمیر مجسمه بسازین، هم با گل سفال میتونین بسازین که امروز من با گل سفال ساختم. میتونین بلندش کنین از روی سطح پارچتون، زیرش رو تمیز کنین، سنباده و همینطور اسفنج و آب بیشتری بهش بزنین و تمیزکاری های بیشتری براش انجام بدین و کارتون رو برای مرحله خشک شدن آماده کنین. بعد از این مرحله کار شما 1 روز باید کاملا خشک بشه تا آماده بشه برای نقاشی و بعد از 1 روز میتونین نقاشی شروع کنین که من قبلا 3 تا از نمونه ها رو براتون نقاشی کردم. همونطور که میبینین به عنوان جاجواهری میتونین ازش استفاده کنین. اگه دوست دارین آموزش این مدل کار ظرف چند ضلعی رو هم یاد بگیرین، لینکش رو بالای صفحه براتون گذاشتم که اون تو جلسات قبلی بهتون یاد دادم. مرسی که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم براتون مفید باشه. یادتون نره که چنل منو سابسکرایب کنین، ازش حمایت کنین تا ویدیوهای بعدی بهتون نشون داده بشه و منم انرژی بگیرم برای ساختن ویدیوهای جدید. تا ویدیوهای بعدی، خدافظ.